یک کد تقلب توی این واقعیت وجود داره که 99% آدما هیچ وقت پیداش نمی‌کنن. صبح تا شب میدوی، تقلا میکنی و سالها دنبال موفقیت سگدو میزنی. فکر میکنی زندگی یه میدون جنگه که باید توش برنده بشی. ولی چی میشه اگه بهت بگم میتونی تمام این سختی‌ها رو دور بزنی؟ چی میشه اگه بدونی واقعیتی که میبینی سفت و محکم نیست؟ این دنیا شبیه یه نرم افزار قابل برنامه نویسیه و تو الان داری بازی رو روی حالت هارد مود یا همون خیلی سخت اجرا میکنی، فقط چون کسی دفترچه راهنما رو بهت نداده. دیگه نخواه با زور بازو و کار بیشتر زندگی رو عوض کنی. این روش قدیمیه، این روش کنده. چند دقیقه با من باش. میخوام اون باگ سیستم رو نشونت بدم. میخوام یادت بدم چطور کدهای واقعیت رو بازنویسی کنی. اونم خیلی سریع. اگه دنبال این کدهای مخفی هستی، همین الان دکمه سابسکرایب بیدارگر رو بزن و زنگوله رو روشن کن. بریم سیستم رو هک کنیم. خیلی خوب، بریم سراغ اون باگ. برای اینکه بفهمی چطور واقعیت رو هک کنی، اول باید قبول کنی که اصلاً واقعیتی وجود نداره. میدونم دیوانه‌وار به نظر میاد. به دستت نگاه کن، میز جلوت رو لمس کن. سفته نه؟ حس میکنی همیشگیه. ولی علم یعنی فیزیک کوانتومی میگه حواست دارن بهت دروغ میگن. فصل 1. دنیای پیکسلی. بیا فیزیک این توهم رو باز کنیم. وقتی دانشمندا برای اولین بار اتم رو شکافتن، انتظار داشتن یه مشت آجر سفت و کوچیک ببینن. فکر میکردن پیکسل های جهان رو پیدا میکنن. تیره های ریزی که کنار هم چیده شدن تا صندلی، ماشین یا سیاره رو بسازن. ولی هیچی پیدا نکردن. فهمیدن که 99.99999% اتم فضای خالیه. برای اینکه بفهمی چرا تو خالی هستی، اگه تمام 8 میلیارد آدم روی کره زمین رو جمع کنیم و فضای خالی توی اتم‌هاشون رو بکشیم بیرون، کل ماده باقی مونده توی یه حبه قند جا میشه. یه لحظه بهش فکر کن. سنگینی بدنت، سفتی دیوارهای خونت، سنگینی بدهیات، همش یه خطای دیده. مثل پره‌های یه پنکیک انقدر تند میچرخه، شبیه یه دیسک فلزی جامد به نظر میاد. ولی کد تقلب دقیقاً همین جا پیدا میشه. توی آزمایش معروف دو شکاف، فیزیکدانها چیزی رو دیدن که قوانین بازی رو به هم ریخت. ذرات ریز رو شلیک کردن سمت دوتا شکاف. وقتی با دوربین داشتن ذرات رو نگاه میکردن، اونا مثل ماده جامد رفتار کردن. خیلی مؤدب طبق قوانین حرکت کردن. اما درست همون لحظه‌ای که دوربین رو خاموش کردن، ذرات دیگه جامد نبودن. تبدیل شدن به موج. همزمان از هر دو تا شکاف رد شدن. توی مهی از احتمالات ناپدید شدن. یعنی آجرهای سازنده دنیای تو تا وقتی که نگاهشون نکنی تصمیم نمیگیرن چه شکلی باشن. جهان وجود نداره مگه اینکه تو مشاهدش کنی. درست مثل یه بازی کامپیوتری که برای اینکه به پردازنده فشار نیاد فقط اتاقی رو نشون میده که بازیکن توش ایستاده، این کائنات هم فقط واقعیتی رو رندر میکنه که تو روش تمرکز کردی. اتاق پشت سرت الان وجود نداره. یه سوپ از انرژی و احتمالاته که منتظر تو سرت رو برگردونی تا منجمد بشه و تبدیل بشه به واقعیت. تو یه شخصیت بی اراده توی یه دنیای از پیش ساخته شده نیستی. تو خود پروژکتوری. دلیل این که تا الان داشتی تقلا می‌کردی اینه که نشستی منتظر تا فیلم عوض بشه و حواست نیست که کنترل تلویزیون دست خودته. داری سر آینه داد میزنی و سعی میکنی تصویر توی آینه رو مجبور کنه بخنده. ولی آینه که از خودش اراده نداره. اون فقط کسی رو نشون میده که جلوش ایستاده. فصل 2. بازی مایا. حالا ذهن منطقی یه سوال خوب میپرسه. باشه، اگه من خالقم، اگه من این پروژکتور قدرتمندم، پس چرا فیلم زندگیم اینقدر ترسناکه؟ چرا قبض و بدهی ساختم؟ چرا شکست عشقی ساختم؟ چرا یه بهشت نساختم؟ اینجاست که از علم رد میشیم و میریم عمیق‌تر. هزاران سال پیش استادای باستانی شرق میدونستن این دنیا شبیه سازیه. بهش میگفتن مایا. معنیش میشه نمایش جادویی. اونا میگفتن روح بی نهایته، ولی توی دنیای مطلق، جایی که تو همه چیزی، همه جایی و همه وقتی، یه مشکلی هست. هیچ سورپرایزی وجود نداره. هیچ هیجانی نیست. فرض کن یه بازی رو با رمز جونی یا گاد مود بازی کنی. پولت بی نهایته، نمیمیری. هر حریفی رو با یه مشت میزنی.
10 دقیقه اولش باحاله، بعدش چی؟ به شدت کسل کننده میشه. برای اینکه لذت بردن رو بچشی باید ریسک باختن رو بپذیری. برای اینکه گرمای عشق رو بفهمی باید سرمای تنهایی رو حس کرده باشی. پس تو اون روح بی‌نهایت این شبیه سازی رو ساختی، کد جاذبه رو نوشتی تا نگهت داره. مرحله‌ای به اسم تجربه انسانی رو طراحی کردی. ولی باگ ماجرا اینجاست، تراژدی اینجاست. بازی زیادی واقعی شد، گرافیکش زیادی طبیعی از آب در اومد. یادت رفت تو بازیکنی هستی که دست بازی دستشه. باورت شد که تو همون شخصیت توی مانیتوری. باورت شد اسمی که روی کارت ملیته خود تویی. باورت شد وقتی آواتارت پول از دست میده تو فقیر شدی. وقتی آواتارت زخمی میشه تو آسیب دیدی. تله همینه، یکی دونستن خودت با لباس بازیگریه. ولی لحظه‌ای که بیدار میشی، لحظه‌ای که میفهمی این فقط یه شبیه سازیه، ترس دود میشه و میره هوا. چون میفهمی هیچ چیزی توی این دنیای آینه‌ای نمیتونه به اون کسی که داره تماشا میکنه خط بندازه. این درک قدم اول برای استفاده از کد تقلبه. نمیتونی بازی رو هک کنی اگه فکر کنی بازی واقعیه. فقط وقتی میتونی هکش کنی که بدونی این یه خوابه. فصل 3. اصل هولوگرافیک. حالا بریم سراغ مکانیسم هک کردن. چطور وسط خواب رویا رو عوض کنیم؟ باید اصل هولوگرافیک رو بفهمی. اگه یه عکس کاغذی از یه گل رو قیچی کنی و نصفش کنی، نصف تصویر رو از دست میدی. ولی اگه یه هولوگرام رو نصف کنی و نور بندازی توی اون تیکه کوچیک، نصف تصویر رو نمیبینی. کل تصویر رو میبینی، فقط یکم کوچیکتر. حتی اگه پودرش کنی و یه ذره‌اش رو برداری، باز هم کل تصویر توی همون ذره وجود داره. معنیش اینه کل در هر جزء وجود داره. شاعرای ما همینو زمزمه میکردن. تو قطره‌ای در اقیانوس نیستی، تو کل اقیانوسی در یک قطره. این قدرتمندترین حقیقتیه که تا حالا شنیدی. یعنی تو هیچی کم نداری. تو یه تیکه جدا افتادی از کائنات نیستی. تو خود کائناتی که داره خودش رو در قالب یه تیکه نشون میده. یعنی لازم نیست بری بیرون و موفقیت رو به دست بیاری. لازم نیست عشق رو پیدا کنی. نقشه کامل کیهان، تمام خطهای زمانی، تمام نسخه های تویی که پول داره، تویی که سالمه، تویی که بیداره، همین الان توی دی ان ای تو کد نویسی شده. مثل یه فایل زیپ توی وجودت فشرده شده و منتظره که بازش کنی. بیشتر آدما زندگیشون رو با نگاه کردن توی تلسکوپ میگذرونن، دنبال نور و جواب میگردن اون دور دورا. نمیفهمن که تلسکوپ یه آینه است. ستاره ها توی سینه خودته. بزرگی فضا فقط تصویری از بزرگی ذهن خودته. تو خود اون الگوی تکرار شونده ای. و چون کل جهان تو وجودته، وقتی الگوی درون خودت رو عوض کنی، کل دنیای بیرون مجبور تغییر کنه تا باهات هماهنگ بشه. این فقط فلسفه نیست، این فیزیکه. فصل 4. زبان ماتریکس. خب، میرسیم به سوال آخر و کاربردی. همونی که به خاطرش روی این ویدیو کلیک کردی. کیبورد کجاست؟ چطور کدها رو وارد کنم؟ این رازیه که استادها رو از خیال پردازها جدا میکنه. جهان یک کامپیوتره، درست، ولی سیستم عاملش انگلیسی نمیفهمه، منطق حالیش نمیشه. براش مهم نیست تو چی فکر میکنی. زبان ماتریکس فرکانسه و فرکانس توی بدن انسان به شکل احساس تجربه میشه. قلبت رو مثل یه مودم وای فای در نظر بگیر. داره دائم یه سیگنال مغناطیسی به اطراف بدنت پخش میکنه. اگه جلوی آینه وایسی و بگی من پول دارم، من خوشحالم، ولی ته قلبت اون گره اضطراب و ترس من بی پولم، من تنهام رو حس کنی، کائنات به حرفات محل میذاره. اون حسه رو میشنوه کمبود. و چون هولوگرام یه آینه وفاداره، همون سیگنال رو بهت برمیگردونه. موقعیت‌هایی رو رندر میکنه که کمبود بیشتر ایجاد کنن. قبض بیشتر، استرس بیشتر. میگه فرمان بردارم سرورم. سیگنال سختی فرستادی، پس بیا اینم سختی بیشتر. برای هک کردن هولوگرام باید کار غیر منطقی بکنی. کاری که برای ذهن بقاجو دیوونگی به نظر میاد. باید شکرگزاری رو حس کنی قبل از این که نعمت برسه. باید امنیت رو حس کنی قبل از این که پول بیاد تو حسابت.
باید عشق رو حس کنی قبل از اینکه اون آدم پیدا بشه. این الکی خوش بودن نیست، این مهندسی کوانتومیه. وقتی چشمات رو میبندی و یه حس قوی از شادی و شکرگزاری تولید میکنی، مغزت که مسئول پردازش هولوگرامه فرق بین واقعیت و خیال رو نمیفهمه. بدنت شروع میکنه به ساختن شیمی درمان. میدان انرژی تو از حالت خواستن تبدیل میشه به داشتن و هولوگرام چاره ای نداره. اون فقط یه آینه است. وقتی چیزی که جلوی آینه است عوض بشه، تصویر هم باید عوض بشه. این قانون فیزیکه. وقتی تو میخندی، آینه نمیتونه اخم کنه. بیشتر آدما وایسادن تا دنیا عوض بشه که حالشون خوب بشه. وقتی اون شغل رو بگیرم خوشحال میشم. هکر یا همون انسان بیدار برعکس عمل میکنه. من الان حس کامل بودن دارم، پس دنیا باید خودشو تغییر بده تا کامل بودن رو بهم نشون بده. تو با نگه داشتن فرکانسی که با واقعیت فعلیت تضاد داره کد رو بازنویسی میکنی و اگه به اندازه کافی نگهش داری واقعیت خم میشه، میپیچه، تغییر شکل میده تا با سیگنال جدیدت جور در بیاد. میدونم سنگینه، میدونم ذهنت داره مقاومت میکنه و میگه ولی مشکلاتم خیلی واقعی‌ان، بدهیام خیلی سفتن، به مسیرت احترام میذارم. بازی جوری طراحی شده که واقعی به نظر بیاد، شاهکار بودنش به همینه. ولی تو الان آماده‌ای بیدار شی، واسه همینه که هنوز داری گوش میدی. دست از جنگیدن با تصویر توی آینه بردار، داد زدن سر مانیتور رو تموم کن، برو به درون، سیگنال رو عوض کن، آرزوی برآورده شده رو همین الان حس کن. نتیجه گیری، بیدار شو، بازیکن شماره 1 و با حیرت تماشا کن که چطور پیکسل های واقعیتت جابجا میشن تا یه شاهکار بسازن. تو خواب بیننده این خوابی، تو تصویر توی شیشه نیستی، تو اون نوری هستی که باعث شده تصویر دیده بشه. پس برای چند روز آینده ازت دعوت میکنم با این شبیه سازی بازی کنی. زندگی رو کمتر میدون جنگ ببین و بیشتر مثل یه زمین بازی بهش نگاه کن. سیستم رو تست کن، فرکانست رو عوض کن، حس کن به خواستت رسیدی قبل از اینکه اتفاق بیفته. ممنونم که امروز کنار من از این توهم عبور کردی. اگه این پیام قفلی رو توی روحت باز کرد، با یه همسفر دیگه به اشتراکش بذار. بیدار شو، بازیکن شماره 1. بازی مال توه.